آسا ببینم کوش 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 گوجه در رفت فوش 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 چقدر ناز بود موش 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 بچ بچ نپ توش توش. اوه سلام بچه‌ها، خوش اومدین به این ویدیو. من داشتم کاری نمی‌کردم همین الان. بچه‌ها خوش اومدین به یه ویدیوی ترسناک دیگه و قراره یه ویدیو کاملا ترسناک داشته باشیم. پس بریم که داشته باشیم. قبل از هر چیزی من فزی ام و تو کانال راجع به موضوعات ترسناک ویدیو میذارم و موضوعات ترسناکی که باعث سرگرمی شما بشه و دلیل از ساخت ویدیوهای ترسناکی که من میسازم کاملا 100% برای سرگرم شدن شماست و سعی میکنم هر طوری که شده باعث بشم که یه خورده آدرنالین شما راش بده و بره بالا و بریم که داشته باشیم. زیاد ادامه نمیدم. اینستاگرام من به آیدی امو فزی رو حتما فالو کنید چون تو اینستاگرام من خیلی خبرهای مهمی میدم. حالا ولش کن، اصلا مهم نیست. بریم. Considering if it was worth even going to sleep, or if I should pull an all-nighter and just pretend I didn't need rest. When the website had captivated me, I was intrigued by the single line of text displayed in its center. بچه‌ها میگن نصف شب من مونده بودم و داشتم کامپیوتر رو خودم چک میکردم و واسه خودم سوال بود که هی برم بخوابم یا نه. How were they going to die? Was all it said. There were a lot of questions going through my mind. How was I going to die? And what kind of weird game was it? So I clicked on the text, which brought up a single text box for me to type into. Name and birth date. بچه با یه سایتی روبرو شده که توش میتونی کلیک کنی و ببینی که تاریخ مرگت کیه و تو دارک وب این سایت رو پیدا کرده و خیلی ایده جالبیه برای یه ویدیویی که من بسازم. دقیقاً مدل ایرانی این ویدیو رو. I mulled the question over, thinking I should start with someone I knew had already died. My old physics professor came to mind. He'd always been a real jerk, and as a lifelong chain smoker, it came as no surprise that he'd succumbed to lung cancer. Leonard Harris. با خودش گفت که اسم کیو اول بپرسم و بعدش گفت که من اسم معلم فیزیکم هم بپرسم که یه آدم عوضی بود و کلا همیشه در حال سیگار کشیدن بوده. 1961. Typed in. I sat back in my chair as the page loaded. I half expected it just to pick out people's obituaries from the internet. بچه دلیل اینه که من واسه توضیح میدم اینه که کپی رایت نخوریم. فقط همین. Posted. Leonard Harris, lung cancer, 12th of September 2016. I had to admit, it was kind of cool. I started searching up family members and old acquaintances I knew had passed, but whose deaths were shrouded in mystery. I started with my grandfather, who just one day been listed as dead. I was too young. بچه رفت دقیقا سرچ کرد تاریخ مرگ یه نفر که میدونست رو سرچ کرد. تاریخ مرگ معلم شیمیش، معلم فیزیکش و گفتن که معلم فیزیکش چجوری مرده. قشنگ تاریخ دقیقی رو بهش داشت و واسش واقعا جالب بود و شروع کرد به سرچ کردن راجع به بقیه افراد و آشناش. بچه شما اگه همچین سایتی روبرو میشدین تاریخ مرگ کیو اولین نفر سرچ میکردین؟ واسه من میتونه جالب باشه چون میتونین هر کس میتونه خلاقیت خاصی داشته باشه. حتما بریم بگین که اولین نفر تاریخ مرگ کیو سرچ میکردین. Jonathan Lawrence, 29th of April, 1937. He died an old man, so I just presumed it was a heart attack or a stroke. I'd never seen his dead body myself, and since my mother refused to talk about it, I wanted to know. Jonathan Lawrence, suicide. 1999. عجب بچه‌ها این سرچ کرد که پدر بزرگش کی مرده. پدر بزرگش و مادرش اینا میگفتن که بر اثر سکته قلبی مرده ولی مثل اینکه دروغ بهش میگفتن و خودکشی کرده بود و داشتن یه چیزی ازش مخفی. The date was correct, but the cause? Had my grandfather really killed himself? I called up my mother. She answered in her usual cheerful tone of voice. Happy to hear from me. فهمیدین چی شد؟ پدر بزرگش خودکشی کرده بود و این واقعا واسش عجیب بود که چرا پدر بزرگش باید خودکشی کنه. بخاطر همین سری زنگ زد به مامانش و ازش پرسید که چی شده مامان؟ چرا تو همچین چیزی رو به من نگفتی؟ Changed as she heard my distressed voice. What's wrong? She asked. How did Grandpa die? I asked. What do you mean? Why would you ask that? She said back. Did he kill himself? She went silent for a moment before responding. How did you find out? We talked for a while after that. مامانش پرسید که بابا خودکشی کرده تو به من نگفتی. گفت چرا همچین چیزی میپرسی؟ از کجا همچین چیزی رو فهمیدی؟ و خیلی عجیبه. یعنی اون سایت به نوعی میدونست که پدر بزرگ این خودکشی کردی. اینم خیلی جالبه. My mother finally came clean about everything. بچه اگه شما همچین سایتی پیدا کنین تو کامنت ها اینم به من بگین.
فکر نکنم میخوام کامنت بگیرم، واقعا واسم جالب و همه کامنت‌ها رو میخونم. و یه چیز دیگه هم هست اینه که من کامنت‌ها رو تازگی جواب نمیدم، چون یه مدت من واقعا دسترسی به نت ندارم. من در طول روز هولاشو 4 ساعت میرم دانشگاه، 10 ساعت سر کارم، هر روز باید یک روز در میون ویدیو آپلود کنم، خودم ادیت کنم و پخش کنم. و تازگی هم که مریض شدم، همین الان که دارم ویدیو رو میگیرم مریضم، بخاطر همین نمیتونم، ببخشید نمیتونم زیاد همه کامنت‌ها رو جواب بدم، ولی تا جایی که میتونم بازم کامنت‌ها رو سعی می‌کنم جواب بدم. عاشقتون. She talked about my grandfather's Alzheimer's diagnosis, the depression that followed, and his eventual death at his own hands. I never told her how I found out, and she never asked a second time. Despite the uncomfortable topic, the honesty did actually bring us closer together. Once she hung up, I went back to the website. Though it seemed مامانشم تایید کرد که چرا مادر پدر بزرگت خودکشی کرده، قشنگ بهش گفت. impossible. It held the secret deaths of so many people that had died in mysterious ways. I started looking up celebrities and unsolved missing person cases, though I couldn't confirm that any of them were correct. It seemed eerily believable how it always came up with a lot. رفت سلبریتی ها رو سرچ کرد، مثلا سلبریتی ها افراد مشهوری که مردن، معلوم نیست چجوری مردن، مثل اکس اکستنسیون، همیشه اسمشون برام سخته که بگم، ولی مثل اینجوری افراد رو رفت سرچ کرد تا ببینه که چی شده و چجوری اونا مردن. Logical and plausible solution that fit each case. Then I made the biggest mistake of my entire life and typed in the name of someone who hadn't died yet. وای بچه‌ها، گفت که من یه سری اطلاعات راجع به اون سلبریتی ها دیدم و فهمیدم که نمیتونستم باور کنم که واقعی یا نه، و بعدش شروع کردم به یه کار اشتباه محض و یه کار به شدت سم. شروع کردم که اسم کسی رو که هنوز نمرده سرچ کنم. خیلی حرکت سم میزده. چه شما اینم به من تو کامنت ها بگید، نمیدونم ازت پرسیدم یا نه، یادم رفت درست. شما دوست داشتین بدونین تاریخ مرگتون کیه یا نه؟ اینو حتما به من بگین، چون خیلی واسم جالبه. یعنی چون یه سری چه میدونم چالشای جدیدی واسه آدم درست میشه اگه آدم بدونه کی میمیره. من اگه بدونم من 6 سال دیگه میمیرم، خیلی چیزا دیگه واسم مهم نیست، خیلی چیزا دیگه بهش اهمیت نمیدم و خیلی چیزا اصلا برام هیچ ارزشی نداره. Ridiculous idea. I guess I just wanted to see what the system would come up with, or if it would just let me know that the person was still alive. I put in the name of my very best, but incredibly stupid friend, Alex Branson, 2nd of June, 1993. The system loaded, and before long, an answer had been calculated. Alex Branson, broken neck, 5th of March, 2021. رفیقش هنوز نمرده بود ولی اسمش رو سرچ کرد و گفت که رفیقش بر اثر شکستگی گردن قراره بمیره. I was reading. The 5th of March was still a couple of weeks away, yet it had marked the death date of my best friend. I closed the website then and there, not because I believed in the prediction, but because of an uneasiness I just couldn't explain. A bizarre sense of certainty that he'd just died. I debated whether or not to tell him, but in the end I thought it best not to scare him. After all, the website couldn't possibly predict the actual death of someone still living. It was just impossible. So I saved the page, thinking it might be fun to check out once Alex was safe. But on the 5th of March 2021, Alex didn't show up to work. No one thought much of it at first. He had a tendency to oversleep, but his death prediction lingered in the back of his بچه‌ها دقیقاً همون روز رسید، همون روزی که توی تاریخ گفته بود قرار اون روز بمیره و سر همون روز سر کار نیومد اون شخص الکس برانسون رفیقه. I sent him a few messages just asking if he was coming into work at all. I tried to sound nonchalant, but just based on the sheer number of texts I sent out, I guess I came across as concerned. But he never responded. It wouldn't be until that afternoon before I got a call from the hospital. Alex was dead. Whoa. Broken neck after drunkenly stumbling off a sidewalk as he was chatting up. بچه‌ها بهش زنگ زدن از طرف آمبولانس 911، از طرف پلیس بهش زنگ زدن و گفتن که رفیقت گردنش شکسته، تو چون آخرین نفر این بهش پیام داده بود تا احوالشو بگیره. بهش زنگ زدن از طرف آمبولانس و گفتن که رفیقت گردنش شکسته و بیا تحویلش بگیر و اینا. مثلا اینکه مست بوده و از روی پله میافته و گردنش میشکنه، دقیقاً همونطوری که سایت از قبل پیش بینی کرده بود. Respond. Just got back in my chair and tried to process the message. The site had been right. Alex had died exactly as predicted, and I'd done nothing to prevent it. I left work early and
and turned my computer on just to stare at that godforsaken site. I typed in Alex's name once again, just to confirm that I had in fact read it correctly. Then I thought about what I could do with the predictions. I could look up the names of everyone I knew. الان با خودش فکر میکنه که اون سایت درست حد زده که چی شده که اون مرده، رفیقش مرده. پس داره با خودش فکر میکنه که من میتونم اسم همه افرادی که میشناسم و بهش بنویسم و به همه‌شون قبل از اینکه بمیرن اطلاع بدم و خیلی به نظر من کار عجیبی میشه. ببینیم چی میشه. چون میخواد تک تک افراد سرچ کنه، پدر مادرش، رفیقاش، داداشش، من. بچه شما بودین همچین کاری میکردین واقعا؟ یعنی میرفتین به رفیقاتون میگفتین یا نه به نظر خودتون؟ اگه میگفتین تو کامنت ها بگین، اگه نمیگفتین هم تو کامنت ها بگین. After an eternity of trepidation, I finally found an ounce of braveness. I typed in my mother's name, Lucy Hofford, 19th of October, 1975. And almost instantly I got a response. Lucy Hofford, cardiac arrest, 7th of June, 2051. I let out a sigh of relief and started thinking of ways to get her healthy by that time, decades away. اول اسم مادرش رو سرچ کرد، گفت 2051، یعنی اولش 35 سال دیگه بر اثر مریضی، و گفت خدا رو شکر خب مادر من عمر طولانی داره. و بعدش شروع کرد به سرچ کردن بقیه اعضای خانواده‌اش. اسم داداشش رو سرچ کرد و داداشش مثل این که دقیقاً چند روز دیگه قرار بمیره بر اثر تصادف. و گفت که اصلا شکی نداشتم به زنگ زدم بهش. I begged him to just stay home for the next couple of days, telling him his life was in immediate danger. When he asked why, I just asked him to trust me. The two of us had an unspoken agreement that whenever something گفت که من زنگ زدم به داداشم و ازش خواستم که به هیچ وجه تو چند روز آینده از خونه بیرون نره، توی خونه بمونه و هیچ کاری نکنه تا به هیچ وجه با تصادف نمیره. میگه من رفیقم همدیگه رو بدون هیچ چشم‌داشتی ساپورت می‌کردیم، بدون هیچ چیزی به حرف همدیگه قبول داشتیم. بچه اگه شما کسی رو دارین که بدون هیچ دلیلی قبولش دارین و تو زندگی باش خوشحالین، به هیچ وجه از دستش ندیدین و همیشه باشین و کنارش باشین. But the words kind of froze in my throat, as if I couldn't physically tell anyone what I discovered. That was the first time I attempted to explain the situation, but something deep within me kept me frozen in place. Then I just told him not to drive, and he obliged, as he heard it in my voice just how serious I was. Still, no matter how hard I tried, I couldn't tell him the details. The laws of physics had bent to keep this site a secret, only available to myself. On the morning of March 10th, I called him again to check that everything was going according to plan. He remained calm and had no intention of leaving his home. He was planning to binge watch whatever show available and order takeaway, and that was it. He was دقیقا همون روزی که قرار بود داداشش بمیره بهش زنگ میزنه و میگه کجاست. میبینه داداشش ریلکس داره همبرگر میخوره، داره توی تلویزیون داره ویدیوهای عمو فزی رو توی یوتیوب نگاه میکنه، خیلی لش، چیپس و پفکش هم به راه و داره عشق میکنه و خیلی خیالش راحت شد که تو خونه است. گفت حتما دیگه هیچ بلایی سرش نمیاد. اوه میگه من خیالم راحت بود، ولی یا همون بعد از ظهر یک زنگ به من زدن و گفتن که برادرم مرده بر اثر تصادف با ماشین. چجوری ممکنه؟ این که تو خونه بود. واسه ببینیم. Rather than call an ambulance, he decided to take the chance and drive to get his pen, a much shorter trip. He passed out just as he reached the office, colliding with the building, killing him on impact. بچه این داشت یه چیزی میخورد. همبرگر وقتی داشت ویدیوی من نگاه میکرد یه چیزی داشت میخورد. ویدیوی من دارم شوخی میکنم، الان نه تو کامنت بنویسین که فیکی. داشت یه چیزی میخورد، بعدش تو گلوش گیر میکنه، همونجوری با حال بد میره دم در، سوار ماشین میشه، ماشین رو ور میداره تا بره تو خیابون سریع چه میدونم، چون گلوش گرفته بود دیگه، داشت میمرد دیگه، میخوره به یه دیوار همونجا میمیره.
searching up names of the people I knew, hoping to save those who were up for an untimely death. Once I'd cleared the people closest to me, I started looking up strangers, quickly finding people who'd soon be murder victims, killed in accidents, so-called preventable death. Couldn't form the physical words that explained where I had the information, and no matter how hard I try, there's nothing I can do to prevent their deaths. What stood on the website was written in stone, unchanging and eerie. As the days passed and the people kept dying, I was about to give up. I so desperately wanted to share the میگه واقعا نمی‌دونستم چی کار کنم. می‌خواستم این سفر پخش کنم. هر کاری می‌کردم نمی‌شد و همه اون افراد می‌مردن. من هر کاری می‌کردم که نمیرم بازم تو اون تاریخ می‌مردم و یه جوری انگار تقدیرشون بوده. existence of the page, but I couldn't physically do it. In the end, there was only one name left to look up. میگه در آخر فقط یک اسم مونده بود که ببینم و من مطمئنم که اسم خودش الان قرار سرچ کنم. My own, though I didn't need any prophecy to know exactly what's about to happen. Michael Hofford, suicide, April 10th, 2020. پشمام. اسم خودش رو سرچ کرد. اسمش مایکل هافورده و بر اثر خودکشی توی آپریل 10 دقیقاً روز تولد من قرار خودکشی کنه توی 2021. هرچند من آوریل 10 هم یا 9 هم. من 22 فروردینم، فکر کنم بشه آوریل 9 آوریل. وای، فردای روز تولد من قرار خودکشی کنه. 21. I can't live with this discovery, and I can't share it as fact. But maybe if I tell it through a story, someone else will seek it out. I couldn't change fate, but what if someone else could? Thanks for watching. وای بچه‌ها، آخرش خودکشی کرد. گفت من که نمیتونم اینو به کسی بگم، پس شاید بتونم به عنوان یه داستان پخش کنم که تا شمایی که دارین میبینی یا من بتونم این داستان رو پخش کنم. خیلی داستان خفنی بود. و بچه‌ها اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد حتما تو کامنت‌ها به من بگین. من صرفا از انیمیشن خیلی خوشم میاد و یه جوری طرفدار انیمیشنم، ولی اسم میگم مخاطب من زیاد به انیمیشن علاقه نداره. ولی اگه شما دوست دارین من صرفا برای شما میذارم و این خیلی ایده باحالی بود و کلا داستانش خیلی باحال بود. و اگه دوست دارین من همین ویدیو رو دقیقاً بیام مثل بقیه ویدیوهایی که ساختم داستان توری بود این ویدیو هم بسازم، حتما تو کامنت‌ها بگین. میگم که ویدیو نکنین، اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. فزی ام و تو عشق منی. تو عشق من هستی و خواهی بود تا ابد. یادت باشه که یک نفر قلبش برای تو میزنه. عاشقت نباش.